این شرایط رو در نظر بگیرید که یک برند محبوب به جای اینکه پیشرفت کنه خودش رو به دست نابودی میسپاره. چیزی که تو این ویدیو براتون تعریف میکنم واقعا غیر قابل باوره. یکی از بزرگترین برندهای دنیا، تروپیکانا، فقط به خاطر یک بازطراحی ساده میلیون‌ها دلار ضرر کرد و تقریبا خودش رو از بازار حذف کرد. توی این ویدیو میخوام داستان گرونترین ریبرند تاریخ رو براتون تعریف کنم. یک داستان واقعی که پر از درس‌های ارزشمنده. من رامتین هستم و اینجا کانال داستان‌های جهان هست، جایی که از رازهای جهان از باستان تا الان رو میشنوید. سال 2009 بود. تروپیکانا، یکی از محبوب ترین برندهای آب پرتقال در آمریکا، تصمیم گرفت ظاهر محصولاتش رو تغییر بده. شاید به ظاهر کار ساده‌ای به نظر بیاد، ولی همین تغییر باعث شد این شرکت توی کمتر از 2 ماه میلیون‌ها دلار ضرر کنه. اما چه اتفاقی افتاد؟ چرا مشتری‌ها اینقدر سریع پشت این برند رو خالی کردن؟ و مهمتر از همه، ما از این داستان چه درسی میتونیم بگیریم؟ اینها سوالاتی هستن که قراره توی این ویدیو جواب بدیم. داستان از کجا شروع شد؟ تروپیکانا تحت مدیریت شرکت پپسی که ما نوشابه‌هاشو خیلی خوب میشناسیم، تصمیم گرفت ظاهر بسته‌بندی معروف خودش رو که با یک پرتقال و یک نی شناخته میشد مدرن‌تر کنه. این ایده توسط آژانس تبلیغاتی آرنل گروپ ارائه شد و برای این پروژه و در سال 2009 حدود 35 میلیون دلار هزینه کردند. تصورشو بکنین، بسته‌بندی جدید به جای اون پرتقال معروف یک لیوان آب پرتقال ساده رو نشون میداد و شعار جدیدش هم شد طبیعی و خالص. از دید شرکت این تغییرات قرار جذاب‌تر بشه و فروش رو بیشتر کنه، ولی نتیجه دقیقاً برعکس شد. خب مشکل اصلی کجا بود؟ متخصصان تبلیغات چندین عامل رو باعث این مشکل میدونن. اولین و مهمترین این عوامل قطع ارتباط احساسی با مشتری هاست. مشتری ها عاشق بسته‌بندی های قدیمی تروپیکانا بودن. اون پرتقال با نی مثل یک نماد وفاداری بود. اما وقتی بسته‌بندی عوض شد، مشتری ها احساس کردن دیگه با محصول ارتباطی ندارن، انگار دوست قدیمیشون رو گم کردن. همچنین اونا اعتقاد دارن که این شرکت دچار یک اشتباه بزرگ در شناخت مشتری‌هاش شد. مشتری‌های تروپیکانا افرادی بودند که به پایداری و آشنایی اهمیت میدادن. اونها نمیخواستن چیزی که سالها بهش عادت کرده بودن یهو عوض بشه. اما تروپیکانا این موضوع رو نادیده گرفت و به جای تغییر تدریجی همه چیز رو یک شبه تغییر داد. چون که مردم یه آب میوه مدرن نمیخواستن، اونا همون چیزی رو میخواستن که سالها بهش عادت کرده بودن. تغییرات زیادی که توی بسته‌بندی ایجاد شده بود باعث شد مشتری‌ها حس کنن حتی خود آب میوه هم عوض شده. این حس باعث شد برن سراغ برندهای دیگه که ظاهر آشناتری داشتن. نتیجهش هم این شد که فروش تروپیکانا 30 میلیون دلار توی 2 ماه کم بشه. اما مشکل طراحی جدید فقط از نظر احساسی نبود، بلکه از لحاظ فنی هم تناقضاتی در طراحی جدید وجود داشت. توی بسته‌بندی جدید تشخیص اینکه محصول با پالپه یا بدون پالپه سخت شده بود. همین مسئله هم باعث سردرگمی مشتری‌ها شد. واقعیت اینه که شرکت‌ها مدام دارن برنداشون رو بازطراحی میکنن و حتی لوگوهای جدیدی معرفی میکنن که خیلی از مشتری‌ها خوششون نمیاد. اما توی این مورد خاص یک نکته وجود داشت که مشتری‌ها اتفاقاً پسندیدن: جابجا کردن پرتقال به در بطری. این ایده نوآورانه بود، چون در جدید شکل نصف پرتقال رو داشت و حس جالبی به مشتری‌ها میداد. اگه بخوام کمی از آمار بگم، لازمه که بدونید بعد از راه اندازی بسته‌بندی جدید فقط توی 2 ماه اول فروش تروپیکانا حدود 20% افت کرد. این یعنی چیزی حدود 30 میلیون دلار ضرر. البته رقبا هم عقب ننشستن و از این فرصت استفاده کردن و سهم بازار رو از تروپیکانا گرفتن. اما فقط 6 هفته بعد از این تغییر تروپیکانا مجبور شد بسته‌بندی قدیمی رو برگردونه.
ولی تا اون زمان ضررها به حدی بود که دیگه نمیشد به این راحتی جبرانش کرد. خیلی طول نکشید که تروپیکانا فهمید باید به بسته‌بندی قبلیش برگرده. فقط 6 هفته بعد از معرفی طراحی جدید، یعنی 23 فوریه سال 2009، شرکت رسما اعلام کرد که دیگه از بسته‌بندی جدید استفاده نمی‌کنه. اما تا اون موقع تروپیکانا حدود 65 میلیون دلار ضرر داده بود، هم بابت هزینه تبلیغات و هم کاهش فروش. این شرکت یه جورایی درس عبرت برای برندهای دیگه شد. حالا اگر شما هم صاحب بیزنس یا کسب و کار هستید و به فکر طراحی مجدد برند خودتون هستین، خوبه که این نکات رو مد نظر داشته باشید. حتما با تغییرات تدریجی شروع کنید. اگر تروپیکانا به جای تغییر کامل فقط چند عنصر کوچیک مثل فونت یا شعار رو عوض میکرد، احتمالاً مشتری‌ها انقدر واکنش منفی نشون نمیدادن. فراموش نکنید که احساسات مشتری‌ها رو در نظر بگیرید. برندها فقط لوگو و بسته‌بندی نیستن. اونها یک ارتباط احساسی با مشتری‌ها ایجاد میکنن. اگر این ارتباط از بین بره، مشتری‌ها هم از برند فاصله میگیرن. مهمترین توصیه برای این مسیر جدید تحقیق و باز هم تحقیقه. قبل از هر تصمیم مهمی، برندها باید تحقیقات عمیقی انجام بدن. تروپیکانا اگر واقعا میفهمید مشتریهاش چه احساسی به بسته‌بندی دارن، هیچ وقت این ریسک رو نمی‌کرد. وقتی میخوان یک برند رو باز طراحی کنین، باید خودتون رو جای مشتری بگذارین. اینطوری میتونین بفهمین مشتری‌ها چه چیزهایی رو توی برندتون دوست دارن و اون المان‌ها رو نگه دارین. اگه با این دید جلو برین، خیلی بهتر میتونید تصمیم بگیرید و از اشتباهاتی مثل اشتباه تروپیکانا جلوگیری کنید. حالا اجازه بدید براتون از یک سری نکات جالب و ناشناخته برند مورد بررسیمون بگم. بسته‌بندی‌های جدید تروپیکانا در اروپا و آسیا با استقبال بهتری مواجه شد که البته شاید به خاطر تفاوت‌های فرهنگی بوده. همچنین آژانس تبلیغاتی آرنل گروپ هم که این ایده رو به تروپیکانا پیشنهاد داده بود، مشتری‌های زیادی رو از دست داد. در نهایت ماجرای تروپیکانا به ما یاد میده که تغییر همیشه خوب نیست. بعضی وقتا بهتره روی چیزی که داریم تمرکز کنیم و به جای تغییر اساسی ارزش‌های اصلی رو حفظ کنیم. برندها باید بدونن که مشتری‌ها فقط خریدار نیستن، بلکه شریک احساسی اون برند هستن. وقتی این شراکت از بین میره، اعتماد و وفاداری هم از دست میره. شما فکر میکنید اگر تروپیکانا این تغییرات رو تدریجی انجام میداد، باز همین شکست اتفاق میافتاد؟ نظرتون رو توی قسمت کامنت ها حتما برامون بنویسید.